خداوند خر را آفرید و گفت تو بار خواهی برد از زمانی که آفتاب بدمد تا شب و 50 سال عمر خواهی کرد. خر گفت میخواهم خر باشم اما فقط 20 سال عمر کنم و خداوند هم پذیرفت. خدا سگ را آفرید و گفت تو نگهبان خانه انسان خواهی شد و هرچه دادند خواهی خورد و 30 سال هم عمر میکنی. سگ گفت میخواهم سگ باشم اما 30 سال زیاد است، 15 سال برایم کافی است و خداوند هم پذیرفت. خداوند میمون را آفرید و گفت تو مدام از شاخه‌ای به شاخه‌ای دیگر میپری و 20 سال عمر میکنی. میمون گفت میخواهم میمون باشم اما 10 سال عمر برای من یکی کافی است. خداوند انسان را آفرید و گفت تو اشرف